های دکتر بعضیا انگشت عسلی هم که بکنی تو دهنشون گازت میگیرن. البته نباس این مثال رو پیش شما بگم چون فوراً قواره مقام عظما میکنی و رو اعصابم راه میری. بیشتر منظورم اینه که محبت به بعضیا نیومده. خودم دبیرستان که میرفتم یه روز معلمه یه نگاه بهم کرد و گفت چرا درستو نخوندی؟ از خجالت سرمو انداختم پایین. بعد چوبشو داد به من و گفت منو بزن. گفتم چی؟ گفت بزن، حتما من درست درس دادم که خوب یاد نگرفتی. منم دیدم حرفش منطقیه. به همین برکت اینقدر زدمش که اگه ناظم نیومده بود کشته بودم. تو حواست نیست داری در مورد کی و چی داری حرف میزنی؟ داری از خودت تعریف میکنی عین مقام عظما یا داری میزنی تو سر خودت بازم عین مقام عظما؟ مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردن بله، میفرمودن سه تا پیرمرد نشسته بودن با هم درد دل میکردن. یکیشون گفت من تازگی خیلی فراموشکار شدم. دومی گفت این که چیزی نیست، من همینطوری که دارم از پله میام پایین وسط راه که خسته میشم میشینم یه خستگی در بکنم، بعد که میخوام دوباره راه بیفتم یادم میره داشتم میومدم پایین یا میرفتم بالا. سومی گفت گوش شیطون کرد، من اصلا از این مشکلات ندارم، بزنم به تخته. تق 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 زد به تخته رو میز، بعد قاطی کرد گفت دارن در میزنم یکی بره در رو باز کنه. روشن شد یا همچی بزنم که بری دنبال باز کردن در. آیا دکتر خیلی دلم میخواست مثل قدیما ازت تعریف کنم ولی الان نظام عزادار و از جهات مختلف در مضیقه است. در یک کلمه بخوام بگم نظام داره تو بدبختی خرقرت میزنه. آیا کس همچی میگی نظام بدبخت شده انگار مثلا قبلا تو خوشبختی غلط میزده، ما که دیگه دستمون تو کاره. حکایت همونیه که یه جوری از جمعه و بعد از اوراش آه و ناله میکنه که انگار مثلا باقی روزای هفته تو سواحل هاوایی داشته صفا میکرده. آیا دکتر اجازه بدین برم سر بدبختی های عظمای عزادار. خیلیا که بلا نسبت مگس هم با وساطت میشینه روشون ایشونو زیر زهر بردن که چرا جسد حاجی رفسنجانی رو نفرستادن پزشکی قانونی و چرا عظما نماز میت در مورد ایشونو ناقص ادا کرد و چرا دفتر پسر حاجی رو بستن و پلم کردن از این حرفا. حالا اینا به کنار، سالگرد برجام و بدبختی های جام زهرم روش. تازه همه اینا هم به کنار، این داستان نامه 23 نفر به رئیس جمهور جدید آمریکا رو مقام عظمای بدبخت کجا این دلش بذاره؟ وضعیت طوری شده که این روزا بلا نسبت رو سر خود ایشون هم مگس رغبت نمیکنه بشینه. اولا تهمت قتل که میزنی هیچ رقم به نظام الهی ما نمیچسبه، بالاخره باید یه سابقه‌ای داشته باشه. تو نظام ما به جز یه مختصر قتلای زنجیره‌ای و یه سری کارهای برون مرزی 700 تا کار و بیشتر، یه سری کارهای درون مرزی مدل سعید امامی و احمد خمینی اینا که دیگه کاری نشده. بعدم تو چرا یه حرفا میزنی؟ شطرنج پیشکش تو بازی مارو پله باید بالاخره یه قدم بعد رو حساب بکنی. فرض کن جسد رو بردن پزشکی قانونی هم گفت این سکته نکرده، کشتنش. مقام عظما چطوری این داستان رو جمع جور کنه؟ حالی نیست که مرحوم ابوی همیشه میفرمودن بزن بهادر، عرض میکردم بله، میفرمودن که طرف رفت پیش فالگیر پرسید که اوضاع چطوری است. فالگیرم گفتش که شریکت امروز به نظرم میمیره. طرف گفت اینو که میدونم، بگو ببینم گیر پلیس میافتم یا نه. سربسته گفتم نری دنبال پلیس. دکتر قانع شدم ولی در مورد نماز ناقص میت و برجام اون نامه 20 نفر چی میگی؟ من سربسته میگم توضیح از من نخوای که ضایع میشه عضوای بدبخت بیچاره چه کار بکنه این وسط. نمازو کامل بخونه میگن ترسیدی چاخان کردی، نخونه میریزن سرش که چرا جا انداختی. وضعیت شده اینه پتوی کوتاه میکشه رو سرش پاش میمونه بیرون، میبره رو پاش کله میمونه بیرون، آخرش هم سرما رو میخوره بدبخت بیچاره. روشن شد یا بفرستمت یه جای زیر پتوی این طرف اون طرف که تو هم سرما بخوری. آیا دکتر شما که وارد بدبختی برجام و نامه 20 نفر نمیشین مجبورم سوالمو طور دیگه بپرسم. آخه اوباما دیگه چرا وضعیت اضطراری رو تمدید کرد؟ این که با ما بود اینطوری که از واویلا به بعدی مثلا ما شاکی بودیم ولی تو تله افتادیم. به نظر من باید راستی آزمایی کنیم که 5 به اضافه 1 این دفعه دیگه نتونه سرمون کلا بذاره. بدبختی گیر افتادیم ما.
تو که با من میگردی چرا اینطوری شدی؟ بینم تبه چنده؟ یه بگو بینم اوضاع استراتژیکی چجوریه. نمیخواد نمیگفتیم معلوم بود از همون حرف اولت که خیلی تبه استراتژیکی داریم. سانتریفوژا اوراق، فردو شده موزه، قلب عراق سیما، اون 300 کیلو تمونده رم که کردنش 200 تا. سانتریفوژای نو رو که اوراق کردن قدیمی نسل 1 مال قبل از مرحوم ابوی رو گذاشتن مونده، گفتن اونم برای تحقیق نه قندی سازی. و تو میگی کلا سرمون نره؟ نکی مرحوم ابوی همیشه میفهمودن بزن باهاتو عرض میکردم بله میفهمودن مشنگه رفت حلیم بخره، نوشته بود حلیم بوقلمون، رفت گفت داشت بالا غیرتری بوقلمونه. طرف گفتش که ناکس تو 2 سال از من کباب میگیری مثلا فهمیدی که گوشت خره، حالا خب اینا فکر کن بوقلمونه دیگه. روشن شد یا همچی بزنم که بری با خر بکسل کنی ماشینا روشن شه. آقای دکتر در بحث امروز کماکان 2 نکته مبهم باقی مونده که شما واردش نشدی. یکی قوت گرفتن شایعه قتل بابا جون از مرحوم ابوی یکی رو داشته باش که طرف موقع جون دادن به شریکش گفت میخوام یه چیزی رو بهت بگم، شریک گفتش که نه لازم نیست، طرف گفت نه من باید حتما بهت بگم وگرنه نمیتونم آسوده بمیرم عذاب وجدان دارم. شریک گفت باشه بگو. طرف گفت من چند سال تو شراکتمون جر زدم، سهم تو رو زدم به جیب. شریک گفت میدونم همین امروز فهمیدم، حالا آروم دراز بکش بذار مرگ موش کار خودشو بکنه. بازم من سربسته صحبت کردم که از من نخواهی بیشتر توضیح. آیا دکتر خیلی روشن میکنه که این روا نیست. شما بنده و این بسیجی سیلی خورده رو سر کار گذاشتی، آسمون و ریسمون رو به هم بافتیم ولی وارد نامه 23 نفر نشدی. ببینم تو اصلا گلی خودت میفهمی؟ تو که بابا میچرخی گلی، ولی کمک داور دوم آفساید اعلام کرده، چه کار بکنم؟ بالاخره تو کی میخوای یه استراتژیستی بشی که 4 تا حرف درستایی بزنه؟ بعضیا چه توقعی دارن آدم، میخوان اون طوری بشیم که اونا میخوان، ما اونی هم که خودمون میخواستیم نشدیم. تو دلم یه چیزیه، توی کلم یه چیز دیگه. میدونم چی بگی، وقتی تو دلت یه چیزیه تو کلت یه چیزیه، ولی تو اینو بدون که هر دو تاشون چرت میگن. تو باید ببینی استراتژیست نظام چی داره بهت میگه. فهمیدم چرا این اواخر برنامه اوقاتم تلخ میشه. لیمو شیرین هم 2 دقیقه تحویلش نگیرن تلخ میشه. نمیتونی معضل استراتژیک حل کنی بگو نمیتونم دیگه، چرا همه رو میپیچونه؟ آیه دکتر نه کس من دارم میپیچونم، تو بند کردی به 23 نفر. عجیب بدبختی بکنم.